بیا جانا که امروزان مایی، کجایی تو کجایی تو کجایی؟ به فرسایت چون آفتابیم، همایی تو همایی تو همایی. کجایی تو کجایی تو کجایی؟ کجایی تو کجایی تو کجایی؟ جهان فانی نماند ز آن که او را بقایی تو بقایی تو بقایی. چه چنگ اندر تو زده عالم که او را نوایی تو نوایی تو نوایی. خاموش کردم ولی بهر خدا را، خدایی کن خدایی کن خدایی.